درود بر شما که عاشق آکواریوم هستید. امروز یه محصول فوق‌العاده کاربردی رو میخوایم معرفی کنیم. پس با ما باشید. کاندیشنر پرودی بایو مدل استاپامو محصولی تهیه شده از عصاره گیاهان صحرایی که در کنترل آمونیاک آب آکواریوم بسیار مؤثره. ویژگی اصلی استاپامو جلوگیری از آسیب آمونیاک یونیزه نشده و کاهش تولید نیتریته. ویژگی ها: کنترل آمونیاک، کاهش نیتریت و نیترات آب، کاهش استرس ماهی ها، جلوگیری از بروز بیماری در روزهای بعد از حمل و نقل. مقدار و نحوه مصرف: آکواریوم های راه اندازی شده یک آمپول به ازای هر 60 لیتر آب. آمپول رو به مدت 15 ثانیه تکون بدید. بعد اون رو توی 1 لیتر آب آکواریوم رقیق کرده و داخل آکواریوم بریزید. در صورت بالا رفتن نیتریت از یک آمپول به ازای هر 30 لیتر آب استفاده شود. دور از دسترس اطفال نگهداری شود. شما میتونید این محصول رو از فروشگاه آکوابلک تهیه کنید. لایک و کامنت یادتون نره.